بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. درس ما پاتولوژی دیسکای بین الفقری یا قرص بین الفقری یا اینترورتبرال دیسک پاتولوژی است. من دکتر بیزاد و این درس خدمت شما تقدیم میکنم. مقدمه و پلان درس ما. اهداف آموزشی درس ما: پنجمین سببی که مریضا زیادتر نزد دکتر مراجعه میکنن پاتولوژی های دستگاه بین الفقری است. هر شخص در طول عمر خود از کمردردی یا درد گردن شکایت می داشته باشد. زیادتر درد کمردردی و درد گردن زیادتر نزد مردها و در سنین جوانی می باشد و همچنان بعد از نزد خانم ها هم دیده میشن و همچنان بعضا سبب معیوبیت ها شده میتونن. خود فتق دیسک بین الفقری یا هرنیت اینترورتبرال دیسک علت شایع در اطراف سفلی مترافق با کمردردی می باشند. در صورتی که محتویات دیسک بین الفقری هرنیت و تفتق کنند، بالای جذور فشار وارد کنند، درد به مسیر جذور انتشار میکنه به اطراف سفلی. در صورتی که تنها دیسک تفتق کنه و بالای تکلسک یا بالای کوده کنا فشار وارد کنه سبب لومبالژیا. و در صورتی که درد به مسیر سیاتیک انتشار کنه به نام سیاتلژی. در صورتی که درد کمر و پاها باشه به نام لومبوسیاتلژی یاد میکنه. زیادتر تقریبا 80% اسباب دیسکای بین الفقری را تروما یا تردیدات تشکیل میده و 20% آفات دیژنراتیو. دیسکای بین الفقری قسمی که از نامش پیداست در بین فقرات موقعیت دارد. در بین فقرات اینترورتبرال اسپیس یا مسافه بین الفقری است که در اونجا دیسک بین الفقری موقعیت دارد. دیسک از دو قسمت ساخته شده: نوکلیوس پولپوسس و انیلوس فیبروسس. انیلوس فیبروسس لیفی است و در اثر فشار یا حرکات غیر طبیعی یا تردید رپچر میکنه و دیسک هرنیتد میشه و سبب از این میشه که جزر یا نرورود تحت کمپرشن قرار بگیره و در مسیرش انتشار کنه و زیادتر اسپاینال نرو موف میشه. خود وظیفه دیسک چی است؟ وظیفه دیسک عبارت از حرکت طبیعی فقرات می باشه. یعنی که ما میتونیم به حرکات فلکشن و اکستنشن انجام بدیم، وزن بالای وارد شده بالای فقرات تقسیم میکنه و رول شاک ابزوربر داره. اسبابش قسمی که پیشتر گفتیم: کارهای شاق و ثقیل فیزیکی است، آفات سطور فقرات و اطراف سفلی، وزن زیاد، عدم تحرکیت کافی و دیگر عوامل می باشن. قسمی که پیشتر گفتیم جذوری که اسپاینال نرو می سازه و از اینترورتبرال فورامن خارج میشه. در صورتی که دیسک تفتق کنه بالای کامپرشن بالای جذور میشه و مربوط به است که کدام جزر تحت کامپرشن قرار گرفته و درد به مسیرش انتشار میکنه. قسمی که گفتیم فتق دیسک بین الفقری به نام هرنیت نوکلیوس پولپوسس یاد میشه یا سلپ دیسک و یا رپچر دیسک هم یاد میشه. زیادتر نواحی جانبی ضعیف هستن یا ویک هستن از نظر ساختمان و رپچر از این قسمت صورت میگیره و دیسک
نوکلیوس پولپوز از این قسمت خارج میشه، مثل که ما با وضعیت درست استاد نشیم و همچنان سن پیشرفته و میکانیزم غلط بدن و همچنان وزن زیاد زمینه رو مساعد میسازه برای دیسک. قسمی که بیشتر گفتیم اسباب زیاد برای لو بک پین وجود داره، کارهای شاقه، کارهای ثقیل فیزیکی، آفات ستون فقرات اطراف سفلی، وزن زیاد، عدم ترکیت کافی و دیگه عوامل مریض مساعد به لو بک پین میسازه. و قبلا عرض کردیم که در صورتی که انولوس فبروزس موف شود و نوکلیوس پولپوز خارج شود، جذور خصوصا جذر عصب سیاتیک تحت کامپرشن قرار بگیره، در صورت به نام سیاتیکا یا لومبوسیاتلجی یاد میشه و در صورتی که تنها نوعی قطنی موف شود در صورت تکلچک موف بسازه یا تحت کامپرشن قرار بگیره به نام لومبلجی یاد میشه. از نظر کلینیک زیادتر در سنین متوسط دیده میشه و عموما مریضا بر مدت زیاد از کمردردی شکایت می داشته باشند و بعضا حرکات مریض محدود میشه. با تدریج در شدت کسب میکنه و به یک یا دو طرف سفلی یا پاهای انتشار میکنه و با تدریج بی‌حسی و کرختی در نوعی بید اطراف به وجود میاد. در حالت استعداد مریض حالت دفاعی می داشته باشد و فقرات به حالت اسکلیوزس می باشد و پای دردناک به حالت نیمه قبض می باشد. اگر مریض به حالت خوابیده معاینه شود طرف خود بلندتر قرار میده. تشوشات عصبی بعضا به شکل حاد و ناگهانی مثل فوت دراپ یا سقوط قدم و تشوشات مؤثرات در کمتر از 5% مریضان دیده میشن و بعضا اتروفی اطراف با یا بدون درد دیده میشن. با معاینه از تستای ذیل استفاده میشه. اول تفتیش میکنیم. در تفتیش لوردوس نوعی قطنی متناقص است با جذب اسپازم عضلات قلب الفقری موجود و دردناک است. علامه سونت اگر بالای جذر فشار وارد کنیم در مسیر عصب مریض احساس درد شدید میکنه. علامه والکس اگر عصب سیاتیک در مسیرش بالای عظم فشار داده شود مریض احساس درد میکنه. معاینه لزک دست مهم است که طرف سفلی یا پای مریض به شکل مستقیم بالای حوصله قبض میشه. البته مریض در حالت خوابیده است و به وضعیت استرجاع ظهری قرار دارد. پای مریض به تدریج بلند میشه تا وقتی که مریض از درد کمر شکایت و انتشارش به اطراف سفلی شکایت کنه. استراید لگ رایزینگ تست از مریض خواهش میشه که خودش پای خود به شکل مستقیم بلند کنه که بالای حوصله قبض شود. در صورتی که فتق دیسک بین الفقری موجود باشه مریض احساس درد میکنه و حرکتش محدود و دردناک میباشه. ترنیک ساین در این حالت تونی مریض ابتدا قبض میشه که اغلبا درد کاهش پیدا میکنه و مجددا به حالت بست قرار میده که مریض از درد شکایت میداشته باشه و در زیادتر از 80% آفات دیسک بین الفقری مثبت است. درد در حرکات منفعل یا پسیو کمتر از 30 درجه اهمیت کمتر داره. معاینات دیگه است. نفزیگر تست زمانی که مریض با حالت ایستاده قرار داره بالای ابروده و درجی فشار وارد میکنیم تقریبا 1 کیلو 2 دقیقه و مریض احساس درد در ناحیه کمر و پای خود میکنه. سیاتیک استرچ تست در این صورت مریض با وضعیت پرون یا استرجاع بطنی قرار داره معاینه میشه و طرف مریض مستقیم بلند میشه در مریض درد کمر و پای احساس میکنه. به خاطر که آفت ساکرویلیاک جاینت و همچنان هپا رد کنیم از پاتریک تست یا فیبر تست استفاده میکنیم. فیبر
مخفف فلکشن، ابدکشن و اکسترنال روتیشن می باشه. در این حالت وقتی مریض پاشه فلکس کنیم، ابدکشن کنیم و اکسترنال روتیشن قرار بدیم، میبینیم که شکل عدد 4 لاتین میگیره. از این خاطر ایره به نام فور فیگور یاد میکنن. در صورتی که آفت در حوصله یا ساکرویلک جنگ باشه مریض درد احساس میکنه و در صورتی که آفت در بالای عصب سیاتیک باشه مریض درد احساس نمیکنه. قسمی که میدانیم درماتوم هر عصب فرق میکنه. سایه‌ای که عصب اسپاینال تصیب میکنه سایه سی را به نام درماتوم یاد میشه. هر جزری که تحت فشار باشه، فشار قرار داشته باشه، درد با مسیر مو عصب انتشار میکنه که اینجا به رنگ‌های مختلف و ساعت مختلف نشان داده شده. هر عصبی که تحت فشار قرار داشته باشه امو سایه تعصیبش مریض درد احساس میکنه. در جذر L3 L4 مریض درد در ناحیه سفلی کمر، قدم ران و اونسی ران و زانو، قدم ساق و اونسیش انتشار میکنه و نیجرک متناقص یا معدوم می باشه یا رفلکس ردفع یا پتل رفلکس. در جذر L4 L5 مریض درد می داشته باشه با خلف ران و شیر قدم و وجه ظهری قدم. در این صورت مقویت انگشت کلان متناقص می باشه. و در جذر L5 اسمن درد مشابه L5 است، تنها در خلف ران، خلف ساق، مفصل عنق قدم، کف پای و انگشت کوچک انتشار میکنه. انکل جرک یا رفلکس اشیل متناقص یا معدوم می باشن. در صورتی که گفتیم مدت زیاد سپری شود، دیسکرنیتید شود، سبب هایپرتروفی لیگامنتم فلاپم میشه و همچنان سبب هایپرتروفی فاسد جوینت میشه. هرنیشن دیسک، هایپرتروفی فاسد و هایپرتروفی لیگامنتم فلاپم سبب کانال استینوزس یا تنگ شدن کانال میشه. خب چطور ما از نظر کلینیک میفهمیم یا میخوایم که در مورد مریض تصمیم بگیریم؟ مهمترین موضوع تاریخچه مریض است. از روی تاریخچه مریض کاری که میکنه، از کار سختی یا وضعیت خراب و همچنان درد و انتشار درد، زمان درد و مدتش و همچنان تشوشات عصبی ما میفهمیم که مریض یک لومبوس الرژی داره. بعد از فیزیکال اگزم میکنیم و معاینات لابراتوری برای مریض توصیه میکنیم، خصوصا معاینات خون و همچنان رادیوگرافی ایمیجینگ یا دیاگنوستیک استادیز. در رادیوگرافی ساده ما کاهش ارتفاع مفصلی میبینیم، اسکلروز غضروف مشاهده میشه و همچنان اوسیفیتا امکان داره که دیده شود. در سابق از میالوگرافی که ماده کثیفه در مسافه انترتیکال بعد از الپی ضرب میشد و مواد رادیوپک ضرب میشد، رادیوگرافی عکس میشد که نشان میداد پاتولوژی را که به نام میالوگرافی یاد میشه. اما امروز سیتی اسکن و خصوصا MRI در تشخیص یک معاینه انتخابی است. سیتی اسکن و MRI بر ما کمک میکنه که هم
در مورد پاتولوژی دیسک بین فقری معلومات پیدا کنیم و هم ببینیم که سببش آفت دیسک بین فقری است یا کدام پاتولوژی دیگه مثل TB اسپاین. تداوی اساس تداوی فقط دیسک بین فقری TB است. استراحت مطلق در بیش از 80% واقعات باعث بهبود مرض میشه. استفاده از ادویه ضد درد، غیر استروئید، نان استروئیدال، آنتی انفلاماتوری دراگز برای کاهش درد و التهاب کمک کننده است. بعضا استروئیدها توصیه میشه. تطبیقات سرد و گرم، فیزیوتراپی، اولتراساوند، مساج بر مریض کمک میکنن. قسم که بیشتر گفتیم تداوی کانزرواتیو بهترست است و باید بستر چی باشه؟ سخت باشه. از ادویه ضد درد استفاده میکنیم و در قدم اول پارستامول یا استامینوفن، در قدم دوم نان استروئیدال آنتی انفلاماتوری دراگز. اگر تاثیر نکرد باز از کاکس اینهیبیتورها مثل ملوکسیکام، ناپروکسین و سلیکوکسیبینا و همچنان در قدم آخر از ادویه که سیمی سنتتیک آنالژیزیک هستن استفاده میشه مثل ترامادول که خاصیت سیمی سنتتیک اوپیاید است و همچنان از ادویه تریسیکلیک آنتی دپرسانتا بر دای رادیکولوپاتی استفاده میشه مثل گاباپنتین و در قدم آخر نارکوتیکا. امروز در اپیدورال استروئیدها چندان توصیه نمیشه. بازم اگر استروئید زد کنیم باید در شرایط عملیات خانه، شرایط محکم، در نوعی پاراسپاینال. مواد انستتیک مترافق با استروئیدهای ضبط میشه و مریض دردشان آرام میشه. در صورتی که درد مریض آرام نشد و تشوشات عصبی موجود بود استدباب جراحی دارد. کدام مریض ها را عملیات جراحی میکنیم؟ دردایی که مقاوم به تداوی طبی و فیزیوتراپی باشد، تشوشات عصبی نزد مریض به وجود بیاید و همچنان عدم اقتدار معصرات و حتی حالاتی که مریض خودش خواهش کنه بگه که بس است دیگه دوا ما میخوام عملیات کنم. عملیات جراحی است. برام لامینکتومیات میشه. در لامینکتومی لامین آرکوس ورتبری برداشته میشه. لامیناک برداشته شد، دیکلسک یا گراماتیر مترافق با کاودایکوینا دور میشه و دیسک دریافت میشه. دیسک که نیتیز شده بوده توسط وسایل جراحی ریموف میشه. در صورتی که فقرات انستیبل باشه یا کانال سینوس باشه و خصوصا هایپرتروفی فاسد و یا ای که اسپاندیلولیسیسم باشه، همچنان برای علاوه که لامینکتومی میکنیم از فکسیشن نیز استفاده میکنیم. فعلا مایکرودیسککتومی یعنی عملیات خارج نمودن دیسک توسط میکروسکوپ بسیار توصیه میشه که خوشبختانه در سرویس جراحی اعصاب ما از این متد استفاده میکنیم و همچنان اندوسکوپیک دیسککتومی و تداوی لیزر نیز صورت میگیره. در صورتی که ضرورت شد میشه که ما از آرتفیشال دیسک نیز استفاده کنیم. دیگه عوامل دردهای کمر را رد کنیم و مسئله آخر فتق دستگاه بین الفقری رقبی یا نوعی سرویکال می باشند و در نوعی سرویکال شما شاهد باشین که خصوصا مسئله دکترهای دندان، دکترهای گوشگلو، دکترهای جراحی از درد گردن که انتشار میکنه به طرف دست
شکایت می داشته باشند. در صورتی که تنها درد گردن باشه به نام سربیکلژی و در صورتی که انتشار کنه به طرف بازو سربیکوبرکلژی یاد میشه. اسبابش تردید خفیف است، کارهای ثقیل است، سابقه عملیات جراحی و امراض اسکلتی از جمله اسبابش می باشه. در کلینیک مریض علائم رادیکولوپاتی، میالوپاتی و مجموعه از زردوش شکایت می داشته باشند. کدام تست مشخص کلینیکی مثل لوبک پین نداره. بازم تستایی که انجام میدیم دست مریض بالا تو افقی قرار میدیم و معاینه کننده مریض به طرف دست دردناک قبض میکنه و فشار مستقیم بر راس وارد میکنه که دیالت درد و مسیر اعصاب معوف به وجود میاد. تداویش در بسیاری از مریضا استفاده از گردنبند یا کالر است. ادویه نان استروئیدال آنتی اینفلاماتوری درگ و فیزیوتراپی می باشه و در صورتی که بیبود پیدا نکرد مریض علائم عصبیش به تدریج زیاد شده، درد مقاوم به تداوی طبی باشه و در مواردی که دلالت به میالوپاتی کنه تداوی جراحی انجام میشه. انجام به تداوی جراحی خوب است. تشکر.